باید واسه من بچه بیاری. اسم چیه؟ تو چی؟ منم محمدم. بچه داری؟ چه باحال. اسمش چی میخوای بذاری؟ نمیدونم، حتی شوهرم بگه. شوهر بد اخلاقه. بابام یه خانواده نکرده، دوست داشته. میای بریم بازی؟ یعنی بچه به دنیا بیاد باش میریم مدرسه؟ باحال با هم بریم مدرسه. بریم بازی؟ هرزه تو مگه میری با پسر دیگه صحبت میکنی؟ نمیبینی شوهرت دوست نداره؟ حق داره، غیرت داره. درست زندگی کن که طلاق تو نده. طلاقت بده بدبخت میشی، بیوه میشی. ما خودت باید بچه‌تو بزرگ کنی ها. نون خودت کمه، نون بچه‌ت هم باید بدی. زن نجیب چیکار میکنه مگه؟ بیوه یعنی چی؟ نمیخوام شما اذیت بشی. من نمیخوام. هر چی میخواد حق داره. نیاز داره. نیاز داشته بهم. من درست تربیتت کردم. التماسشو کردم. آبرومو گذاشتم وسط که نندازتت بیرون. پس زن باش. زندگی کن. آبروداری کن. فکر شوهرت باش. به خونت برس. آرایش کن. بهش بگو عشقم، عزیزم. به فکر آبرو بابات باش، وگرنه خودت این بچه‌تو بکش. تو منو با بابات بالای سرت نیاوردی.